جاده به سمت کرمانی و جاده‌اش خیلی جالبه، خطکش گذاشتن، این خط صاف کشیدن پیوسته مثلا 300 کیلومتر جاده همینجوری صاف و هر کس رو بودم سر 10 تاست، حتما شاد باشید که خوابتون نبره. رسیدیم خود شهردار. اومدیم یه اقامتگاه بومگردی که اسمش براتون زیر نمیشه بغل آبنبار چیزه حاج محمد. بغل آبنبار حاج محمد یه اقامتگاه بومگردی خیلی قشنگیه. اصلا رسیدی شهردار بگید بغل آبنبار حاج محمد کار دارم میفرستن. اومدیم من ناهار اینجا، بعدش بریم کلوت. هم اقامتگاه بومگردی خیلی قشنگیه، همین که خود شهرداد خیلی شهر قشنگیه، خیلی حس زمانه قدیم میده هنوز شهرش. امیر میگفت حس جنگ میده، برای من حس نوستالژیک میگم مثلا وارد یه شهر 10 40 50 خودمون نه میلادی. آره شهر دوست داشتنیه و درختای نخله خیلی سرحال و شهر قشنگیه. حتما اگر گذر می‌کردید بازدید کنید از شهرداد. لحظه دیدار با کلوتا نزدیک و نزدیکتر میشد. بعد از 1000 کیلومتری که تا شهرداد طی کرده بودیم، حالا فقط چند 10 کیلومتر مونده بود تا بتونیم برای اولین بار کلوتا رو با چشم خودمون و از نزدیک ببینیم. هرچقدر به کلوتای شهرداد نزدیکتر می شدیم، پوشش گیاهی کنار جاده کم و کمتر می شد، دقیقاً عین عددی که تابلوهای کنار جاده برای مسیر باقی مونده ما تا کلوتای شهرداد نشون می دادن. بالاخره وقتش رسیده بود. کلوت‌ها از دور نمایان شدن و هیجان ما برای نزدیک و نزدیکتر شدن بهشون تمومی نداشت. از روزی که تصمیم گرفته بودیم به سمت کلوتای شهرداد سفر کنیم، مطمئن بودیم که مناظر چشم نوازی در انتظارمونه، اما راستش رو بخوای دیدن کلوتا از نزدیک اونقدر عظمت و اباحت داشت که همه ما رو درگیر خودش کرده بود. خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر می‌کردیم گیرا بود. خب ما رسیدیم به کلوتای شهرداد. فوق‌العاده مناظر قشنگیه و خوشبختانه الان یه تیکه ابرم گرفته جلوی خورشید رو که الان داره کنار میره دقیقاً و احتمالا من کم کم ضد نور میشم. خیلی دیفیوز شده بود، نور خیلی قشنگ بود، واقعاً شگفت انگیزه. امیدوارم حتما تجربهش کنید از نزدیک، یعنی قطعاً چیزی که شما با چشم اینجا میبینید باشید که تو تصویر میبینید خیلی فرق میکنه، واقعاً زیباست. اون رو که نمیبینی قطعاً. داریم تصمیم میگیریم که یه لوکیشنی پیدا کنیم که برای غروب بتونیم خوب عکاسی کنیم و بتونیم مشرف باشیم به منطقه، بتونیم کلوت‌های بیشتری رو ببینیم، شاید حتی یه جای بهتر پیدا کنیم که بتونیم بریم، شاید بریم از یکی از کلوت‌ها بالا، ولی فوق‌العاده قشنگه. و الان که ماه آبانه، اوایل آبانه، هوا هم با اینکه خیلی هم ظهره ولی نسبتا خوبه، اونقدر سوزان نیست. البته خب ما خوششانسیم که یه مقدار هوا
ساعت الان 4:30 دیگه، کم کم داره غروب میشه. مناظر اینجا که همشون واقعا یونیکن، یعنی خیلی قشنگ، آدم لذت میبره، خیلی قشنگه منظره اینجا. من اینجا رو انتخاب کردم، یه لوکیشن خیلی خوبه واسه اینکه تصویرم خیلی دو بعدی هم نشه و تصمیم گرفتم از اینجا عکس بگیرم. منتظرم یه مقدار خورشید پایین‌تر بره و بتونم عکس خوب همراه با غروب و نورهای غروب بگیرم. هایلایت های خیلی خوبی روی دیوارهای این سمت غروب، خورشید داره از اونجا غروب میکنه، روی دیوارهای به سمت غروب یه هایلایت های خیلی قشنگ و خوش رنگی است. شما اگر بخواید عکاسی لندسکیپ کنید و همراهایی که باتون هستن عکاسی لندسکیپ نخوام بکنن، نتیجهش این میشه که همه زوایایی که شما برای عکس انتخاب میکنی بالاخره یکی دو نفر هستن اینجا دیده میشن، نمیشه فکر کنم. اینا همیشه یکی دو نفر هستن توی کادر شما که خراب کنن عکس شما رو. دوستان الان زحمتشون میکشن، فرزاد و امیر دارن همین کارو میکنن. غروب داره خوش رنگتر میشه. الان وقتی که عکس بگیرم، بعدش عکس‌ها رو بهتون نشون میدم. خب غروبم دیگه تقریبا رخ داد. غروب رخ میده شد، غروب میشه، غروب شد. غروبم رخ داد و کجه زد الان صافه. آره. و یه سری عکس گرفتم. تمام تمرکزمو گذاشتم روی همین یه لوکیشنی که پیدا کرده بودم. معمولا ما برنامه ها رو یه جوری میریم که این تایم های گلدن تایم غروب و اینا خیلی فرصت عکاسی نیست، به خاطر اینکه یا باید حتما برسیم به یه جایی که کمپ کنیم، یا باید مسیری و بالا بریم پایین بیایم، یا در حال برگشتیم اگه برنامه یه روزه باشه. به خاطر این معمولا توی تایم های گلدن تایم، دم غروب یا طولو، من خیلی فرصت عکاسی ندارم. اگر هم داشته باشم خستگی حقیقتا اجازه نمیده، یعنی اینقدر آدم خسته است که توان در آوردن سپاهی و گذاشتن دوربین اینا رو نداره. یه وقتایی هم که خب برنامه‌ها یه جوری اصلا شرایط جوی اجازه نمیده. خیلی کرده شهداد به نظرم پدیده فوق‌العاده‌ایه و فکر می‌کنم جز معدود جاهاییه که در قاب دوربین اونقدر که شایسته است قابل به تصویر کشیدن نیست. خیلی جاها هست که شما عکسش رو می‌بینید ممکنه قشنگتر باشه از حقیقتی که وجود داره. حالا نه اینکه بگم المان‌های غیر حقیقی توش به وجود میاد، ولی خب به هر حال پردازشی که روی عکس انجام میشه ممکنه حقیقت رو کمی تغییر بده. ولی کلوت شهداد واقعا انقدر قشنگه که من فکر می‌کنم تصویرایی که از کلوت شهداد وجود داره نمیتونه زیبایی اینجا رو به تصویر بکشه. ویژگی مثبتی هم که برای عکاسی داره، ببخشید پشه مقدار زیاده، ویژگی مثبتی هم که برای عکاسی داره اینه که با ماشین میشه خیلی از مسافت رو اومد، تا تقریبا پای اولین کلوتا میشه با ماشین اومد، باقیش هم با ماشین میشه رفت، ولی خب برای اینکه آسیب وارد نشه ترجیح بر اینه که این کار انجام نشه. خوشبختانه کلوتا قابل بالا اومدن با ماشین نیست، وگرنه قطعا چیزی ازشون الان باقی نمونده بود. شیبشون یه جوریه که با ماشین بالا ازشون نمیشه اومد. البته اینو با من چالش مطرح نمی‌کنیم، کسی این کار نکنه لطفاً. ولی خب برای عکاسی لندسکیپ خیلی ویژگی خوبی داره دیگه. شما فرصت دارید که با فراغ با لوکیشنتون رو پیدا بکنید، کادری که می‌خواید رو پیدا بکنید و منتظر شرایط نوری مناسبتون بشید و عکس بگیرید. فکر می‌کنم که تجربه خیلی خوب بود کلوت شهداد و قطعاً ارزشش رو داره که وقت بذارید و بتونید کلوت شهداد رو تجربه بکنید، حالا چه به عنوان طبیعت‌گرد، چه برای عکاسی لندسکیپ، چه برای سفر. چه به نظرم واقعا ارزشمنده. تمام کیلومتر مسافتی که طی می‌کنید ارزش رسیدن به اینجا رو داره و امیدوارم تجربهش کنید. ساعت 5 دقیقه به 6 صبح، ساعت 4:30 بیدار شدم برای اینکه عکس بگیرم. خیلی طلوع قشنگی بود،
حالت هنوزم ادامه داره. خوشبختانه منتظرم که اولین پرتاب نور برسه به من فکر میکنم به جرأت کلوتا یکی از زیباترین مناظر طبیعی بوده که من تجربه کردم. واقعا قشنگن. لذت بردیم. سکوت شبش که مثل سکوت شب کویر واقعا فوق العاده است. خوشبختانه این منطقه با اینکه تردد توش زیاد بوده ولی زباله اصلا خبری نیست. خیلی اتفاق خوبیه که اینجا اصلا اثری از زباله نمیبینیم و بسیار اتمسفر فوق العاده امیدوارم حتما تجربهش کنید. بعد از اینکه شب رو در کنار کلودها صبح کردیم و یه دل سیر تماشاشون کردیم، وقتش بود که قسمت بعدی سفرمون رو شروع کنیم. اما قبل از اون تصمیم گرفتیم به شهداد برگردیم تا یه کار نیمه تموم رو تموم کنیم. توی مسیر رفتنمون به سمت کلوتا انقدر شیفته دیدن کلوتا شده بودیم که اصلا حواسمون نبود از جلوی تابلوی گندم بریان عبور کردیم. توی مسیر برگشت تابلوی گندم بریان رو دیدیم ولی متاسفانه شرایط ماشینمون ایجاب نمی‌کرد تا بخوایم به دل کویر بریم و اصل گندم بریان رو از نزدیک ببینیم. همونطور که احتمالاً شما بهتر از من میدونید دلیل مشهور بودن گندم بریان اینه که یک بار به اشتباه گندم بریان رو گرمترین نقطه ایران و جهان معرفی کردن، در حالی که بعداً این حرف اصلاح شد و گفتن گرمترین نقطه ایران و شاید گرمترین نقطه جهان در بیابان لوط در چاله مرکزی لوط و در 75 کیلومتری شرق شهداده. از اونجایی که ماشین ما شرایط مناسبی برای رفتن به عمق بیابان لوط و مشاهده گدازه‌های آتشفشانی گندم بریان رو نداشت، مجبور شدیم با تابلوی گندم بریان خداحافظی کنیم و دیدارمون در حد دیدار تابلو باقی بمونه. برای خرید صنایع دستی پیش یکی از قدیمی‌ترین اهالی شهداد رفتیم. چیزی که توجهمو خیلی جلب کرد مصاحبه‌ای بود که با روزنامه شهروند انجام داده بود و اون رو به دیوار زده بود. خبرنگاری که این مصاحبه رو انجام داده آقای امین سیرجانیه و چهارشنبه 19 مهر 96 توی روزنامه شهروندی مصاحبه رو چاپ کرده. همونطور که خودمونم توی شهداد تجربه کردیم و به چشم دیدیم، علیرغم زیبایی که شهداد داشت ولی کمبود امکانات توی شهداد مشهود بود. آجا شما چند ساله این کار صنایع دستی های شهر رو درست می‌کنید؟ 15 سال الان صنایع دستی داریم ادامه میدیم. 15 سال ماشاءالله. خدا قوت. خدا عمره. توی مصاحبه‌ای که آقای امین سیرجانی با اهالی شهداد انجام داده اینطور نوشته: سال 60 باغ حسن آل شاهی 60 کامیون پرتقال داشت، اما حالا کل محصول به یه وانت هم نمیرسه. روزگاری خونه باغای بزرگ شهر اونقدر چشم نواز بودن که کرمانیایی که دستشون به دهنشون میرسید آرزو داشتن یه خونه باغ هم تو شهداد داشته باشن. اما حالا سالهاست دیوار خیلی از باغا ریخته و کسی حوصله نداره حتی دیوارا رو سرپا کنه. باغهای خشک و بیرمق و نخل‌های بی‌سر، دیوار به چه کارشون میاد؟ روزگاری توی این شهر بهترین پرتقال برداشت میشد، بهترین خرما و بهترین سفال‌ها از کارگاه‌های اینجا بیرون میومد و بهترین صفتیه که بیشتر شهدادی‌ها بر زبون دارن و با حسرت از روزهایی که دیگه نیست یاد میکنن. انگار تاریخ شهداد به قبل و بعد از سال 60 تقسیم شده. هر کسی بخواد حال زار امروز شهر رو با گذشته مقایسه کنه، از سال 60 یا سال‌های حوالی اون مثال میاره، حتی اونایی که اون روزگار رو ندیدن. مرداد سال 60 زلزله‌ای به بزرگی 7.1 ریشتر توی شهداد اتفاق افتاد که متاسفانه بر اثر اون 1300 نفر جون خودشون رو از دست دادن.
توی این مصاحبه به نقل از اهالی شهداد گفته شده از همون سالی که زلزله اومد برکت از شهداد رفت. درخت‌ها هر سال آفت میزنن، امکانات شهری از بین رفت، شهر عقب افتاد. کسی هم تو این سالا به فکر شهداد نبود. کشاورزیمون از دست رفت. زمانی اینجا برای اینکه بار پرتقال برداشت کنیم باید تعداد زیادی صندوق می‌ساختیم، اما حالا پرتقالی نمونده که کسی بخواد براش صندوقی بسازه. شهداد شهر خیلی خیلی زیبایی بود، ولی تردیدی وجود نداره که شهداد نیاز به یه حمایت دوباره داره تا دوباره بتونه روی پای خودش وایسه. قصه ما و شهداد اینجا به پایان رسید، اما سفرنامه کلوت همچنان ادامه داره. توی قسمت پایانی کلوت از شهداد دل میکنیم و به سمت طبس راهی میشیم. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگر دوست دارید از ما حمایت کنید، طبیعتاً لایک شما، کامنت شما و سابسکرایب کردن شما باعث دلگرمی ماست و ما رو به این راه امیدوارتر میکنه. توی قسمت پایانی به سوی کلوت با سفر به طبس برمیگردیم و قصه سفرنامه به سوی کلوت اونجا بسته میشه. تا قسمت بعدی، بدرود. فرزاد خزری، فرزاد سایه‌مون رو ببین، من کلوتم. نگاه چه باحاله، من هم قد اونا. داریم میریم سمت کلوت شهداد. چیکار می‌کنی؟ در بیار بکن تو این چه کاریه من نمیفهمم. یه کله عقبه نشسته، این کوله رو در میاره میذاره اون توی، اون کوله رو در میاره میذاره اون توی. مردی که ماینکسیدیلی ماینکسیدیل بلم کن. آفرین بگو بلم کن. بلم کن ماینکسیدیل. بگو بلم کن آقا فرزاد. ماینکسیدیل متحرک بلم کن.